مونتهنگرو جواهری در جنوب شرقی اروپا با زیبایی‌های طبیعی، شهرهای تاریخی و فرهنگ محلی و سواحلی سحرانگیز و جذاب داره که در این سواحل انسان‌ها بدون هیچ پوششی حمام آفتاب می‌گیرن و شنا می‌کنن. مونتهنگرو کشوری آروم به دور از تنش‌های سیاسی جهانی تبدیل شده به یکی از پرجاذبه‌ترین کشورهای گردشگری و مهاجرتی. سلام. مونتهنگرو در کرانه دریای آدریاتیک امتداد داره و با کشورهای آلبانی، بوسنی و هرزگوین، صربستان، کوزوو و کرواسی هم‌مرزه. مساحت این کشور 14,000 کیلومتر مربعه و جمعیت اون فقط 620,000 نفره. کشور کوچیکیه و بدون ترافیک. مونتهنگرو تحت تاثیر امپراتوری‌های مختلف بوده. بعد از تجزیه شوروی با پادشاهی صربستان متحد میشه و در سال 2006 با یک همه‌پرسی از صربستان جدا میشه و اعلام استقلال میکنه. در این کشور آثار تاریخی زیادی وجود داره که پارک ملی دورمیتور و شهر تاریخی کوتور به ثبت جهانی یونسکو میرسه. بهترین فصل سفر به این کشور فصل بهار و تابستونه. این کشور دارای 117 ساحل در امتداد دریای آدریاتیکه و همین سواحل زیبا باعث جذب گردشگران زیادی به این کشور شده که برای شنا کردن، حمام آفتاب، آب و هوای خوب، غذای خوشمزه، طبیعت بکر و آثار تاریخی به این کشور سفر میکنن. معروفترین شهر مونتهنگرو کوتوره، ولی پایتخت اون پودگوریتسا بزرگترین شهر مونتهنگروه با جمعیتی در حدود 186,000 نفر. تمامی مراکز آموزشی، اداری، فرهنگی، اقتصادی در این شهر واقع شده. اگر از این ویدیو لذت بردید لطفاً ویدیو رو لایک کنید. مرسی. بخش‌های شمالی مونتهنگرو بیشتر کوهستانیه. بلندترین قله کوهستانی در پارک دورمیتور قرار داره که این قله با ارتفاع حدود 2523 متر از سطح دریاست و یکی از مقاصد محبوب برای کوهنوردان و علاقمندان به طبیعت‌گردیه. اقتصاد این کشور خدمات محوره و شرکت‌هایی هم که در مونتهنگرو به ثبت میرسن فعالیتشون در زمینه خدمات هست. مالیات در این کشور 9% و مردم بسیار راضی هستند به دلیل اینکه برای خرید خونه و ماشین و لوازم دیگه به عناوین مختلف ازشون مالیاتی دریافت نمیشه. این کشور میتونه پتانسیل خوبی برای ورود سرمایه و کارآفرینی باشه به دلیل اینکه پیش بینی شده در سال 2025 بتونه وارد اتحادیه اروپا بشه. واحد پولی این کشور یورو هست. زبان رسمی این کشور مونتهنگرویی هست ولی مردم به زبانهای سربی، بوسنیایی، آلبانی و کرواتی هم صحبت میکنن. یکی از نکات منفی این کشور زبان انگلیسیه که مردم این کشور آشنایی با این زبان ندارن. دین اصلی این کشور مسیحیت ارتدوکسه و دومین دین بزرگ این کشور دین اسلامه و سومین دین مسیحیت کاتولیکه. مردم این کشور مردمی معتقد هستند و مصرف بیش از حد الکل رو نمیپسندند ولی به آزادی کامل توریسم اعتقاد دارند و گردشگرانی که در سواحل بدون هیچ خجالت و شرم و حیا لخت میگردن هیچ دخالتی نمی کنن. جالبه بدونید که مردم این کشور صلح طلب هستند و عامل استرسایی وجود نداره. در آرامش زندگی میکنن و چون خودشون تجربه مهاجرت داشتن با مهاجران بسیار خوب و صمیمی و مهربون هستند. به دلیل رفاه متوسط جرایم بسیار کمه و شما میتونید بدور از هر استرس در شب در خیابون‌های این شهر قدم بزنید. ذائقه غذایی مردم مونتهنگرو مدیترانه‌ایه و به برک و باقلوا علاقه زیادی دارند.
مردم مونتنگرو از بلندقدترین انسان‌ها هستند و میانگین قد اونها در سال 2020 2 متر محاسبه شده. میانگین سنی هم در این کشور 30 ساله و بیشتر جوان هستند. با اینکه این کشور در سال 2017 عضو ناتو شده، بیشتر گردشگران روس‌های پولدار هستند و مونتنگرویی‌ها از اینکه روس‌ها به کشورشون میان خوشحالن، چون کمک زیادی به اقتصاد کشورشون میشه که بخشی از پول گردشگران روس به صنعت گردشگری و بخشی از این پول به قمارخانه‌ها و کازینوها تزریق میشه. خلیج کوتور در جنوب شرقی مونتنگرو داره و از زمان عهد باستان انسان‌ها در اون سکونت داشتن. کوتور قدمتی 2000 ساله داره. گرونترین شهر مونتنگروه. علاوه بر پیشینه تاریخی و جذابیت‌های طبیعی، خلیج کوتور با آب‌های آبی و صاف و کوهستان‌های سبز اطراف تبدیل به یکی از جاذبه‌های طبیعی برجسته در مونتنگرو شده و به عنوان یکی از خلیج‌های زیبای مدیترانه شناخته میشه. این خلیج محلی مناسب برای گردشگران علاقمند به فعالیت‌های تفریحی مختلف از جمله شنا، غواصی، قایق سواری و همچنین سواحل زیبای خلیج کوتور مکانی ایدئال برای پیاده‌روی، دوچرخه سواری و لذت بردن از طبیعت. اگر شما به جذابیت‌های طبیعی و آثار باستانی علاقه‌مند هستید، پیشنهاد می‌کنم به این کشور کوچیک ولی زیبا سفر کنید. لطفاً برام کامنت کنید که دوست دارید به این کشور سفر کنید یا قبلا رفتید. از تجربیاتتون برام بنویسید. در مناطق کوهستانی در زمستان بارش‌ها به صورت برف با میانگین دما 0 درجه سانتیگراده. در واقع دسامبر تا مارس اوج گردشگران علاقمند به اسکیه. اگر شما قصد زندگی در پایتخت مونتنگرو رو داشته باشید، بهتره بدونید که اجاره خونه 350 تا 700 یورو هست و هزینه خورد و خوراک، انرژی و سایر مخارج حدود 400 یورو برای خانواده 3 نفر است و حقوق پایه حدود 450 یورو هست که این رقم نسبت به کشورهای اروپایی بسیار کمه، اما به نسبت هزینه ها هم در این کشور پایین تره و اگر 2 نفر با هم کار کنن و درآمدی حدود 1500 یورو داشته باشن زندگی خوبی خواهند داشت.